درود به همه دوستان عزیزم. فتانه هستم، به کارگاه شمسازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم گل رز شاخه‌ای هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن گل رز شاخه‌ای که امروز میخوام بهتون آموزش بدم، ساقه گل نیاز دارم که با استیوکس درست کردم، اینجا آماده گذاشتم. برای درست کردن گل امروز فتیله‌ای که باید پارافین بزنیم، فتیله آماده نگیرین، فتیله رو خودتون پارافین بزنین که من اینو یاد دادم، آموزش رو گذاشتم، لینکشون بالا میذارم که اگه ندید برید ببینید. چون فتیله های آماده وقتی که روشن میشه از خودشون دود ایجاد میکنن. برای درست کردن گل امروز هم میتونین از این قالب‌های فلزی استفاده کنین. خوب نگاه کنین که از سایز کوچیکش هست تا به بزرگ. هم میتونین وقتی که اسپیوکس رو روی صفحه سیلیکونی پهنش کردین با ابزار شکل اون گلبرگ‌ها رو روش بکشین و اگه مثلا شکلشو که دارین روی اون ورق اسپیوکس ایجاد میکنین یک مقداری کمی انحنا برداشت، اتفاقا خیلی قشنگتر هم هست. فکر نکنین که خراب شده و نمیتونین استفاده کنین. پارافین مایع که مثل همیشه معرف حضورتون هست برای تمیز کردن صفحه سیلیکونی هستش که حتما باید تمیزش کنین. بعد پارافین رو بریزین. قلم‌موهایی که اینجا هستش از قلم‌موهای کوچیک است تا به قلم‌موی پهن برای سایه زدن. اینم قالب برگشه، برگ متوسط هست، برگ بزرگ هست. اینم وینره که خطوط روی برگ‌ها رو اون پارافینتون ایجاد میکنه. وقتی که پارافین رو حالا قالب زدین یا با قالب‌های فلزی یا با این قلم‌ها میتونین روی این وینر بذارین و یه مقدار خطوط روی اون پارافین ایجاد بشه که خوشگل‌تر میشه. برای سایه زدن میتونین از رنگ‌های پودری کروم استفاده کنین که من قرمزشو دارم. این رنگ‌ها تو بازار هست، رنگ‌های پودری برای سایه زدن میتونین استفاده کنین. کلا برای رنگ‌آمیزی از رنگ‌های اکریلیک میشه استفاده کرد. و همچنین برای سایه زدن میتونین از سایه استفاده کنین، یعنی سایه هایی که شما برای آرایش استفاده میکنین و دیگه نمیتونین، یعنی تاریخ مصرفشون گذشته و میخواین دور بریزین، دور نریزین. این میتونین برای سایه زدن گلبرگ هاتون ازش استفاده کنین. ابتدای کار البته ببینید من آموزش درست کردن ساقه استیوکس رو من آموزش رو گذاشتم، ولی یک بار دیگه با استیوکس من ساقه درست میکنم که شما ببینید. خب حالا برای شروع کار استیوکس رو چند تاشو بر میدارم، یعنی برای یه ساقه حدود 5 تا استیوکس کافیه. ممکنه اضافه هم بیاد، اگه اضافه اومد دور نریزین، بریزین داخل لیوان کاغذی و اسم این پارافین رو روش بنویسین، یادداشت کنین. دفعه بعد دوباره میتونین ذوبش کنین و استفاده کنین که من همین کارو کردم. صفحه سیلیکونی رو خوب با پارافین مایع و دستمال کاغذی تمیز کردم. اگه تابی روی صفحه سیلیکونیتون داره خوب بکشین با دستمال کاغذی و پارافین مایع تا اون قسمتی رو که میخواین شما پارافین ذوب شده بریزین کاملا صاف باشه. خب من الان اینو میریزم روی صفحه سیلیکونی و با قاشق پهن میکنم به این صورت. منتظر میمونم تا کاملا خشک بشه. همونطوری که تو آموزش قبلی درست کردن ساقه گفته بودم، زمانی که میخواین از صفحه سیلیکونی جدا کنین یک مقدار باید گرما داشته باشه، درست برعکس اسپیوکسه. یعنی استیوکس چیزی که برای ساقه درست میکنی این مقدار گرما داره، شما بدین از صفحه سیلیکونی جداش کنین. جدا شد. الان این قسمت هایی که یه مقدار کجه اینو صافش میکنم و بعد این پارافین که یعنی این فتیله رو که پارافین زدم میذارم رو قسمت لبش. گفتم اگه قسمت لبه یه مقدار حالت شکننده داره و سرد شده حتما سشوار بگیرین تا کاملا نشکنه. اینو میذارم اینجا و اینو آروم آروم به سمت بالا رولش میکنم به همین راحتی.
این آروم آروم رول کنین ساقه درست میشه. به این صورت من یه ساقه درست کردم اینجا گذاشتم. حالا برای درست کردن خود گل، گرانول گل روسی یا اسپیوکس رو ذوب میکنم. این باید به طریق بنماری ذوب بشه. امروز میخوام گلم رو دو رنگ درست کنم. قسمت وسط گل یک مقدار لیمویی خیلی کم رنگ و قسمت بیرونی یه حالت شیری رنگ باشه. پس یه مقدار حدود 50 گرم اینو بریزین داخل یه ظرفی، رو وزنه بذارین. حدود 50 گرم اینو بذارین به طریق بنماری ذوب بشه. اسپیوکس رو به طریق بنماری ذوبش کردم. حالا یه مقدار چون میخوام دو رنگ درست کنم پس توی 2 تا لیوان کاغذی باید بریزم. یه مقدارش رو میریزم داخل این لیوان و بهش رنگ اضافه میکنم. رنگ لیمویی میخوام اضافه کنم. فقط حواستون باشه بچه‌ها رنگ رو باید کم بریزین. اگه رنگ زیاد بریزید بعد اون خاصیت انعطافیش خیلی کم میشه. رنگ مایع زرد خیلی غلیظه. من یه مقدار با این وسیله چوبی برمیدارم و به این پارافین ذوب شده میزنم. دوستان اگه دوست دارید میتونید اینو معطرم درست کنید. در رابطه با اسانس من یه چیزی بگم بچه‌ها. ببینین چه اسپیوکس باشه، چه پارافین 1% باشه یا 3% باشه یا پارافین سویا وکس باشه یا وکس نارگیل باشه، هر پارافین دیگه ای باشه، زمانی که شما میخواین بهش اسانس اضافه کنین حتما باید پارافینتون داغ باشه تا این اسانس رو بهش اضافه کنین. من رنگو زدم بهش، اسانس هم بهش اضافه کردم. حالا با قاشق اینو پهنش میکنم. خب وقتی که من اینو رو صفحه پهن کردم با قاشق، وقتی که این خشک بشه راحت از صفحه سیلیکونی جدا میشه و خوب نگاه کنین. خاصیت انعطافی خیلی بالایی داره اسپیوکس. حالا میخوام از ابتدا از خود قسمت قنچه وسطش شروع کنم. اگه قالب نداشتید خیلی راحت با این وسیله مجسمه سازی شکل گلبرگ رو روی این ورق اسپیوکس پیاده کنید. شکل اشک. حالا این اشک میتونه به همین صورت ظریف و باریک باشه، هم میتونه یه مقدار پهن باشه. یعنی اگه با این وسیله شما این اشک رو در آوردین دیدین یه مقدار پهن‌تره و با اینا فرق میکنه، اصلا فکر نکنین که خراب شده. اینو از این و قسمت این ورق اسپیوکس جدا میکنین. یه مقدار با انگشتتون پهنش کنین. لبه هاش نگاه کنین یه مقدار ضخیمه پهن کنین. اون خراب نمیشه. بعد میتونین بذارین روی این و اینو روش فشار بدین. مقدار خط میافته روش، خب خیلی خوشگل تر میشه. همه رو آماده کنین از این رنگ حدود 15 تا 20 تا آماده کنین بذارین. حالا این مقدار بیشتر اشکال نداره، بیشتر درست کنین بذارین که کم نیاد برای درست کردن قنچه. خب من تعدادی از این گلبرگ‌ها درست کردم با همین ابزار. شکلشو کشیدم و اینجا گذاشتم. برای گلبرگ‌های بزرگتر دیگه نیاز نیست شما به اون پارافین ذوب شده‌ای که دارین رنگ اضافه کنین. همین پارافینی که الان اضافه اومده، همین پارافین خوش شده‌ای که اضافه اومده اسپیوکس از همین گلبرگ‌ها که درست کردم، همینو بریزین داخل پارافین ذوب شده بدون رنگ. این دیگه الان رنگش کم رنگ‌تر میشه به نسبت این. از ابتدا شروع میکنم این گلبرگ‌ها رو به این نصب کردن. گلبرگ بسیار نازک و حالت شیشه‌ای و انعطافی. خوب نگاه کنید. از ابتدا یک مقدار کمی از بالای این ساقه میام به سمت پایین، اینو قنچش میکنم. خوب نگاه کنید. اینو میارم روی، یکی دیگه میذارم رو به روش، درست رو به روی همون که نگاه کنید رو هم که میاد، روی این خطی رو هم اومدنش این رو به روی همون قرار میگیره. هم سطح باشن، بالا پایین نباشن. دوتا گلبرگایی میاد روی هم دیگه. حالا این یکی رو میذاریم پهلوش، نه درست رو برش باشه، پهلوش باشه ولی هم سطح باشن.
یه گلبرگ دیگه روبروی همون که با هم دیگه بسته شد میذارم. شکل قنچه داره در میاد. پایینش هم قشنگ میگیرم، سفت میکنم. اگه اضافه داره اضافهشو بر میدارم. به این صورت همینجوری ادامه میدم. ابتدا یعنی از قسمت پهلو بیاد رو هم، کنار این قرار میدم. قنچه داره بزرگتر میشه. اینم میذارم کنار هم دیگه روبروی هم نیست، همینجور دور تا دور میذارم تا قنچهش بزرگتر بشه. پارافین رنگ نشده که ذوب شده بود، این پارافین رنگ شده، رنگ زرد رو با اون قاطی کردم، این رنگ در اومد. حالا میخوام به این رنگی که درست شده یک مقدار خیلی کم به اندازه 1 نقطه من سفید بهش اضافه کنم. تا به اصطلاح اون زهر رنگ زرد گرفته بشه. روی صفحه سیلیکونی دیگه تا پایان اون گل با همین رنگ درست میشه. این وقتی که پهن شد، اینو از صفحه وقتی پهنش کردم و خوش شد از صفحه جدا کردم. حالا میخوام این قالب متوسط رو بزنم. یعنی من چند سایز قالب دارم. من که اصلا کوچیک‌تر اینو میزنم، چون بعد از اینکه این کوچیکه رو درست کردم بعد اون این مناسب میشه. یکی قالب میزنم اینجا میذارم. خب من این تعداد قالب زدم، با این قالب فلزی قالب زدم اینجا گذاشتم. با انگشتام یه مقدار اینو لبه های کارم رو نازک میکنم. هم یه مقدار سایزش بزرگتر میشه، هم نازک میشه، هم چین میخوره لبه هاشو. نگاه کنید به این صورت. دوست داشته باشین میتونین بذارین اینجا، یه خطوطی هم روش بیفته. خیلی آروم اینو فشار بدید. به این صورت میشه. بعد میتونین بذارین رو کف دستتون، با انگشتتون یه فشاری بدید. لبه های کارتون هم میتونین یه مقدار به سمت بیرون شکل بدید. لبه های گلبرگو این طبیعیش کنین، بیشتر شبیه گل رز طبیعی بشه. حالا من وقتی که داشتم این قنچه رو درست میکردم یه مقدار این پایین ساقه استیوکس هم شکست. وقتی یه اتفاق برای شما بیفته فکر نکنین گلتون خراب شده و باید از نو درست کنین. نه، این گلبرگو که جا میزنین این قسمتی که شکسته رو کاملا پوشش میده. به این صورت. بعد اون قسمت گلو که وقتی تموم شد گلمون، بعد میتونیم اونو کاسبرگ بزنیم. من الان یه دونش رو زدم، میزنم بقیهش رو شما ببینید. و اینم کنار همون بذاریم. ببین قسمتی که شکسته بود و دیگه پوشش داد، دیگه شکسته نیست و درست میشه. سومی هم میذاریم این قسمتی که بازه. اینم سومین گلبرگم. برمیگردونم که خوشگل‌تر بشه. میذاریم این قسمت ما بین این دوتا گلبرگ. فقط سعی کنیم که کارتون هم سطح باشه با هم. خب اون قسمت از ساقه من که شکسته بود ببینید دیگه مشخص نیست. یعنی این گلبرگ ها کاملا اونو پوشش دادن.
حالا این گلبرگ‌هایی که درست شد، یعنی درست کردم اینجا گذاشتم و به همین صورت همین کار رو انجام میدیم، ما بین اینا میذاریم. حالا این کار رو میکنم شما ببینید. گلبرگی که میخوام جدید بذارم یک کوچولو میاد از این گلبرگ اولی میاد بالاتر. بعد بقیه گلبرگ ها میشن هم سطح همین. گلبرگ وقتی که درست میکنین میذارین یه مقدار سرد میشه. بذارین ما بین این انگشتاتون گرم میشه. یعنی یه مقدار گرما بخوره یا بهش فشار بدین دوباره این انعطافش زیاد میشه. بغل کنار همون یکی گذاشته. پایین گلبرگ رو سعی کنین که خوب فشار بدین که به این ساق بقیه گلبرگ ها بچسبه، آزاد نمونه، کاملا بچسبه که کارتون خوب در بیاد. اینو همینطور دو دور، یعنی دو ردیف اینو همینطور ادامه میدین. یعنی مثلا اولی، دومی، سومی، چهارمی، یعنی اول شد 3 تا، دومی ردیف میشه 5 تا، سومی ردیف میشه 7 تا تا یک گل رز بزرگ در بیاد. خب من ردیف دومو 2 تا گلبرگ زده بودم. گلبرگ رو درست کردم اینجا گذاشتم، یعنی با انگشتم پهن کردم اینجا آماده گذاشتم. فقط میذارم ما بین، یعنی رو کف دستم میذارم، این انگشت رو میذارم قسمت وسطش. گلبرگ ها رو شکل میدم، وصل میکنم. ردیف اول 3 تا، ردیف دوم 5 تا. الان شد 3 تا. چهارمی و اینم 5مین گلبرگ. برای درست کردن کاستبرگ و برگ اسپیوکس رو ذوب کردم. یه مقدار رنگ سبز و رنگ قهوه‌ای ریختم که رنگ کاستبرگ و برگش قشنگ در بیاد. منتظر میمونم تا خشک بشه. شکل کاستبرگ رو با این ابزار میکشم. یه چیز خیلی ساده ایه. یه چند تا به همین صورت، 3 تا 4 تا از این در میارم. از این جدا میکنم. یه مقدار اینو با انگشتام اینو شکل میدم. با قیچی میتونیم اطرافش رو تمیز کنیم. به این صورت کاستبرگ رو درست کردم. حالا برای برگم این قالب رو دارم. این قالب فلزی رو میزنم و بعد میذارم روی این قالب وینر تا خطوط برگ روش بیفته. فشار میدم. بهتره که برای نصب کردن کاستبرگ به گلمون، یعنی به انتهای گلمون، یه مقدار این پارافین رو ذوب کنیم و زمانی که داغه این انتهاشو بذاریم داخل پارافین داغ و انتهای گلمون بچسبونیم. این راحت میچسبه. همینطور ادامه میدیم.
من یه برگ درست کردم اینجا گذاشتم. میتونین 2 تا برگم بزنین. فقط نزدیک به کاس برگتون این قسمت پایینش رو فشار بدین، به ساقتون میچسبه. میتونین یه برگم در کنارش و یکم پایین تر بزنین. از گل رز. دوستان عزیزم، آموزش شمع شاخه گل رز هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.